گشت دیگه. دست منم دید لود بچی باید بوله بندونه شنور هینور بندونه شنور کینه نه نرو مباید کینه میمونه شنور هینور بندونه شنور کینه نه نرو مباید کینه میمونه شنور Viene. Mesut. Así. Adesso più sotto pesci. عزیزشون پیوز زندگی خورده که دکه دیزه کن داده پیازی دکه رو دیزه کن دکه آره دکه عزیزی دکه داده جونم دست در نکره مامان جون ابو جمع که بریم باشه ابو جمع که بریم
عزیز جان اما هم کاکو پیلاو برمینه پدر جان کاکو پیلاو برمینه نکو زندگی مکردم مدرسه شایما خب آره مدرسه شایما بعد صبح شایما مغرب اومدیم نترکم رو دوره نیم ساعت تا موتور برم و بشیمون تا شهر بشیمون آره نیم ساعت تمام بود رو بکریمون صبح نیم ساعت این بعد از دو یک ساعت از این چون دیده یا چون نومادری و برای نو خوارن همه با هم رو زندگی کردیم چه سر که بازی کردیم هفتن کردیم یا کتو موسال مجیون ماشین نیا ماشین اما زندگی چه سخت؟ خیلی مامان جان خیلی سخته خصوصا زمستون خیلی سخته چون بارش و ور موقع اینقدر زیاد ور بیسته قیامت خب هم بارش زیاده و هم ور و بعد چادر هم خیلی کم و خیلی آدمونی کم چادر داریم که بارش همون هیستا مکرسه هوا تاریک بیسته بعد ازم یه دارم ترسو خب والا ترسو بعد چونو داده آستی چونو دنبال باشه عزیزی دلم چشم